یکم صدا رو کم میکنم. Report as AG smartphone. باز صدا رو میذارم نازک‌تر میکنم. Or report as AG smartphone tab. کم کم میبینید صدا داره به هم هماهنگ میشه. Or report as AG باز اینو تغییر میدیم. part of Europe. Or report as AG smartphone tab. الان خیلی بهتر شد. اگه یه باس صدا بدیم یه کمی هم اینو تغییر بدیم میتونیم دوتا رو با هم هماهنگ کنیم. این سری اینو میرم همزرش میکنیم. Or report as AG smartphone. نازکترش Or میکنیم. report as AG smartphone tab. مثلا نازکتر. Or report as AG smartphone tab. تقریبا صدامون یکی شد و فید شد و از فید نسبتا بهتری هست نخورد داره. خب این فیدش رو کمتر میکنیم. کار باید انقدر انجام بدید که بتونید دو تا صدا و دو تا تصویر رو به هم لینک کنید. خب به این ویدیویی که برشی که دادیم توی تدوین میگن برش جیک. خب میرسیم به برش های الکات، یعنی برش هایی که اول تصویر میاد، قبل از اینکه این تصویر بیاد این صداه میاد. خب یعنی چی؟ یعنی این صداه رو تو کلیپ اولی میشنویم، صدای کلیپ دوم میایم تو کلیپ اول میشنویم. دقیقا برعکس. اول اینکه صدای این شنیده بشه میاد صدای کلیپ دوم شنیده میشه و تصویرش میاد که به این میگن الکات. دقیقا برعکسه. جیکات میشه الکات. حالا میریم همه رو دیلیت میکنیم، میخوایم جانکات رو تمرین. ما یه قسمت هایی داریم توی ویدیومون که بی خودیه. حالا بیشتر در آینده ویدیوهایی رو سعی میکنم بیارم. به نظر من حالا وقتی که دارم اینجا رو کات میکنم خب یکی میگه جواب اینه که این قسمتی از اروپای آسیاه. نه تو اینجا و اینجا رو کات بکنیم، اصلا خودمون سر نبریم و بیاریم اینو مثلا تو یه جایی که مثلا پیفل هست. بذار خب به این چی میگن؟ جام کات یعنی پرش. شما یه قسمت هایی از ویدیوتون رو نمیخواین میین با پرش ازش یا حذفش میکنید یا مثلا نمیخواید درستش میکنید. خب این از این بود. این قسمت هایی بود که میخواستم راجع به برش های الکات، جیکات و جامکات توضیح بدم. حالا میرسیم به یک برشی که آدم مثال نداره چون اصلا برای کار سینمایی یا برای کار تیزر تبلیغاتی کمتر استفاده میشه، اسم کراسکات. البته کارگردانایی داریم که خلاق هستن توی تیزر تبلیغاتی میان از کراسکات هم استفاده میکنن. مثال خوبی که میتونم بزنم دو تا واقعه رو فرض کنید که داره اتفاق میفته. این دو تا واقعه داره تو یک زمانی اتفاق میفته که مکانها مشابه. شما یک کافه رو فرض کنید که دو نفر با هم قرار گذاشتن، یکی زود میرسه، مثلا اون فرد اول میگیم یک خانومی هستش که زود میرسه، اون آقای فواصلی رو میایم این بین کات میزنیم و نشون میدیم که مراحل رسیدن اون مرد از خونه به کافه است. کافه میشه مکان مشترک توی هر دو سکانس. یکی این که اون خانومه که میاد از در واقع خونه بیرون میاد زودتر میرسه و یکی اون آقای. حالا کراسکات و چی میگن؟ تمام جاهایی که موازی میریم با هم دیگه برش کاته در واقع کراس کات داریم، یعنی خانم از منزل میاد، آقا از منزل میاد،
خانم دوباره میاد سوار ماشین میشه، آقای میاد سوار ماشین میشه، وسطش یادش میفته که یه چیزی رو جا گذاشته آقای. خانم میاد میرسه به اون کافه، معطل میشه، آقای تا بره اون کارشو انجام بده و چند تا سکانس رو بگذره دوباره بیاد اون کافه ای که مکانشون مشترک بوده، در واقع اینا دیر به هم میرسن. اولی توی سکانس هست بار اول و دومی توی سکانس دوم نیست. به این میگن کراس کات، یعنی یه وقایعی دو تا اتفاق توی یک صحنه اتفاق میفته همزمان به فاصله خیلی نزدیک. این میگن کراس. ما برش‌های زیادی رو داریم که حین کار باید انجام بدیم. برش‌هایی که توی اکشن کار است، مثلا انفجار است، فلان است، اینا رو میتونیم کات بزنیم و هم بچسبونیم یک کلیپ زیبا ایجاد کنیم. اما قسمت بعد من کراس دیزال و وایپ رو بهتون تو قسمت‌های قبل توضیح دادم. اینا یک سری از ترانزیشن ها بود که بخشی از کار ترانزیشن شد. امروز همچنان راجع به ترانزیشن و اینکه افکت های مختلف میاد نمیخوام صحبت کنم. میرم سراغ یک قسمتی به اسم در واقع تیتراژ. البته تیتراژ رو نمیخوام به اون صورت کلی توضیح بدم، بلکه میخوام فقط توی این بیایم یه اسنشال گرافیک بزنیم. خب فرض کنید اینو ما پاک میکنیم، خب اینم صداش کم میکنیم که اذیتم نکنه. خب میایم توی اینجا اسنشال گرافیکس. خب این پنجره رو داریم، یه ادیتی داریم اینجا. این قسمت لایه های زیاده، تکست، ورتیکال تکست، رکتنگل، الیپس. الیپس میتونیم بسازیم مثلا اینجا، ولی الان با این کاری نداریم. میخوایم یه تایتل درست میایم یه در واقع دوباره انجام میدم. این قسمت، این پوشه، این تکست رو میزنم، یه تکست بهم میده. خب این تکست اینجا. خب فرض کنید که این تکست رو میخوایم گوشه بذاریم به عنوان مثلا سابجکت. گفتم که ما توی در واقع سیف مارجینزمون یه سری جاها داریم که این حالا باید در واقع همیشه با خودمون داشته باشیم. خب وقتی میخوایم یه تکستی بذاریم، تو قسمت قبلی توضیح دادم سیف مارجینز خیلی مهم. خب اومدم ویندو رو تغییر دادم چون نداشتمشون، اومدم گذاشتم رو اسمبلی مونتاژ، چه رو ادیت هم بذارم، ادیتینگ هم بذارید، گزینه‌های خوبی بهتون میده. اسنشال گرافیک هم میاد اینور، ادیتش هم میاد. خب حالا بریم ببینیم اینجا ما اگه بخوام برای این یه بک‌گراند بذاریم چجوری میشه. میگیم اینجا یه سری گزینه اینجا برامون داره به نام فیل، رنگش، استروک، یعنی استروکی که بهش میده، بک‌گراند میزنیم. یه بک‌گراند با ترانسپرنسی 75 به ما میده. یعنی چی؟ یعنی برای زیرنویس مناسبه. الان اگه اینو بخوام زیرنویس کنیم این مناسبه، ولی برای تایتل مناسب نیست، این باید 100 باشه. میتونه برای چیز کمتر هم باشه، ولی برای تایتل پیشنهادم حالا 100. بعد با اینم بزرگ میشه. اینو میارید بزرگترش میکنید از تصویر، بعد اینجا تایپ میکنید عنوان رو، تایتل مثلا تایتل راش، مثلا تایتلی که داره. این تایتل در واقع اینجا قرار میگیره. ما میایم سیف مارجینزمون رو میزنیم. حالا ببینید تایتلمون رو گفتم مجاز هستیم تا اینجاها مثلا بذاریم، اینجاها بذاریم، اینجا بذاریم. این وسط گذاشتنش یه در واقع هنر خاصی میخواد. وقتی شما یه همچین موشنی دارید نباید بیاید اینو بذارید قارت این وسط، اشتباهه. من ترجیح میدم که تایتلامو اینجا بذارم همیشه، مگر اینکه ادیت هایی باشه که این نفر داره حرف میزنه، من بیام اون بابلامو بذارم اون وسط، اون رکتنگل اون نوشته‌امو بذارم وسط. در غیر این صورت که زیر نویس باشه میذارم اینجا یا میذارم اینجا که خونده بشه. اگه تایتل باشه میذارم اینجا، میذارم اینجا، میذارم اینجا، میذارم اینجا.